مطالب و صحبت‌هایی که در کانال سیاه سفید خاکستری میشنوید اصلا مناسب کودکان نیست و برای افراد زیر 21 سال اصلا توصیه نمیشه. به نام خدا با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم و در اینجا به بررسی متفاوت از روابط انسان‌ها میپردازیم و امیدوار هستم که مطالب پیج برای شما مفید فایده باشه. در اپیزود قبلی به این نقطه رسیدیم که چرا آدم‌ها از همدیگه فاصله میگیرن و درگیر خیانت و یا روابط دوم میشن. دلایل بسیار زیادی هستش که بخشش رو خدمتتون عرض کردم که چرا آدم‌ها از هم دلسرد میشن، رابطه هاشون تیره و تار میشه و به مشکلاتی میخورن که خدای نکرده بعد از اون مجبور میشن که یک زندگی رو خراب بکنن، طلاق بگیرن و متارکه بکنن. خب بعد از اون اتفاقات بسیار زیادی وجود داره، اما ما اول به قبل از اون میپردازیم. چرا که آدم ها وقتی که فرصت این رو دارن که زندگیشون رو در یک شرایط نرمال جلو ببرن هیچ تلاشی نمی کنن و وقتی که به بحران میرسن یا یک طرف از رابطه دلسرد میشه تازه یادشون میفته که باید یک کاری رو انجام بدن تا اون رابطه رو دوباره گرم کنن و حفظ. اغلب خانم ها و یا آقایون وقتی که بر اساس آن چیزی که در زندگیشون داره رخ میده نسبت به هم دچار بی‌تفاوتی میشن و یا اصطلاحاً ما بهش میگیم خاکستری، اون وقته که اینها شروع میکنن که از هم دور بشن، از نظر عاطفی، از نظر روانی، از نظر جنسی و جسمی. خب در چنین شرایطی باید چیکار بکنیم؟ این زمانی هستش که نقطه طلایی رابطه است، یعنی اون حلقه مفقود شده ای که آدم ها ممکنه در لحظه نتونن تشخیص بدن و زمانی متوجه اون بشن که کار از کار گذشته. خب ببینید، ما یک ماهیت رابطه پنهان داریم که هر کسی در روابط زناشویی یا روابط دوستانه با پارتنر خودش داره که اون زوایا برای اکثر آدم ها ممکنه به نمایش در اومده باشه. یعنی زمانی که ما خودمون رو بعد از مدتی نشون میدیم و میبینیم که از واقعیت آن چیزی که در ابتدا خودمون رو معرفی کردیم خیلی فاصله داریم، اون وقته که بخشی از اون دلسردی ها به وجود میاد. یعنی آدم ها سعی میکنن در اوایل رابطه بهترین خودشون رو نشون بدن، یک شخصیت پنهانی از خودشون که ندارن رو به نمایش بگذارن، خوش اخلاق باشن، خوش برخورد باشن، خوش لباس باشن، ولی بعد از مدتی به ماهیت اونها پی میبریم که این آدم ها اصلا شاید آدم های بسیار شلخته‌ای باشن، آدم های بد اخلاق، بد دهن، بد فکر. ولی خب در ابتدا که ما نمیتونیم بدونیم که آدم ها در درونشون چه چیزی هست، پس به اون نمایشی که در ابتدا به ما نشون داده شده نگاه میکنیم، عاشق شخصیت غیر واقعی اون شخص میشیم. خب نقطه سقوط همینجاست. بعد از مدتی میبینیم که با استانداردهای فکری و یا آن چیزهایی که ما همیشه به عنوان علاقمندی در رابطه بهشون فکر میکردیم و دوست داشتیم که پارتنر ما همچین آدمی باشه، کاملا دو نقطه متفاوت از هم و دور از همه. خب این لحظه سقوط یک رابطه است. زمانی که یکی از طرفین یا هر دو دلسرد میشن و میبینن که با یک انسان کاملا متفاوت از اون چیزی که انتخاب کردن یا میخواستن روبروان. خب وقتی که زن با زوایای پنهان مرد و مرد با زوایای پنهان اون زن آشنا میشه، اون وقته که ریشه تمام اختلافاتشون شروع به پا گرفتن میکنه. هر چقدر که میگذره این نهال اختلافی که در وجودشون شکل میگیره تنومندتر و بزرگتر میشه. حالا در این وضعیت یکی از طرفین سعی میکنه که به شخص سومی پناه ببره. مرد در زندگی مورد تحقیر قرار میگیره، احساس ناکافی بودن بهش داده میشه. هر چقدر که زحمت میکشه یا هر کاری که انجام میده ثمره آنچنانی برای زندگی و یا ارتباط مشترکش به دست نمیاره. اون وقته که از جانب همسر مورد تحقیر واقع میشه و سعی میکنه که از این محیط دور بشه. وارد یک ارتباطی با یک انسان دیگه‌ای میشه
که در حقیقت تاریخ داره برای اون رابطه تکرار میشه. یعنی دختر خانم یا زنی که وارد رابطه با این آقا میشه، در حقیقت دوباره همون اتفاقاتی که زن این آدم تجربه کرده رو داره میبینه. چرا؟ چون این آدم داره دوباره یک چیزی رو از خودش به نمایش میذاره که در حقیقت در وجودش نیست. خب ممکنه آدم ها جذب و فریفته این ظاهر زیبا و فریبنده بشن و اونها هم ممکنه بعد از مدتی به همون نتیجه برسن که همسر این مرد رسیده. حالا اون توجه رو دریافت میکنه، رابطه جنسی با کیفیتی رو میتونه داشته باشه، میتونه مورد احترام قرار بگیره و به این دلیل شروع میکنه به خیانت کردن. ما راجع به آدم‌هایی که به صورت بیمارگونه به سکس وابسته هستن صحبت نمی‌کنیم. برخی از آدم‌ها تنوع طلبن، آدم‌هایی هستن که با یک نفر ارضا و اقناع نمیشن و دنبال این هستن که کشف و شهود بیشتری راجع به زنها داشته باشن. ما راجع به آدم‌های نرمال صحبت می‌کنیم. آدم نرمالی که نادیده گرفته میشه، از زندگی مشترکش خسته میشه، رابطه جنسیش با کیفیت نیست، از نظر اخلاقی و رفتاری با هم دیگه سازگار نیستن و طبیعتاً این آدم از اون زندگی دلسرد میشه و وارد رابطه با یک نفر دیگه. اما در مورد زنها کاملا متفاوته. زنها زمانی مورد خیانت واقع میشن که در وهله اول خودشون کم کاری کرده باشن. یعنی اون زمانی که باید به همسرشون توجه میکردن، قدردان زحماتش میبودن و در ارتباطی که در خانواده داشتن شرایطی رو برای همسر فراهم میکردن که یک محیط آرام بخش، ایمن و امن رو داشته باشن، با بداخلاقی و ناسازگاری کاری کردن که اون مرد از این محیط فراری بشه. خب طبیعتا نتیجهش هم میشه خیانت یا ازدواج یا صیغه یا هر چیزی که به قول معروف ممکنه سر راه اون مرد قرار بگیره. اینی که میگم سر راه اون مرد این هستش که زنها با توجه به ویژگی‌های زنانه‌ای که دارن، همه خانم‌ها مورد توجه و دعوت آقایون قرار میگیرن. اما در رابطه‌ای که یک مرد میخواد با یک نفر ارتباط برقرار بکنه، باید خیلی تلاش بکنه تا بتونه یک دختر و یک زن رو به سمت خودش جذب بکنه. پس ببینید که یک مرد وقتی کانون خانوادگیش رو از دست میده، دچار هم سرافکندگی و سرخوردگی میشه و هم باید یک تلاش مضاعفی بکنه تا به خواسته ها و نیازهای جسمی، روحی و ذهنیش برسه. در مورد خانم ها اصلا اینطوری نیست. هر خانومی که از یک رابطه بریده بشه بلافاصله ممکنه از سوی خیلی از آدم ها اینوایت و دعوت بشه، چون ویژگی های زنانگی سبب این میشه که انتخاب های خیلی زیادی رو براش به وجود بیاره و بتونه به راحتی یک نفر رو انتخاب بکنه و وارد رابطه بشه. و این اتفاقیه که متاسفانه در زندگی خیلی از آدم هایی که اطرافمون هستن اتفاق افتاده و میبینیم. شاید اکثر ما تجربه شخصی داشته باشیم نسبت به اینکه حداقل یک بار مورد سوء استفاده و یا خیانت یا بیمهری قرار گرفته باشیم. ببینید تنها چیزهایی که یک زن رو خوشحال میکنه و در وهله اول غیر از مسائل مالی و اقتصادی زنها به اون فکر میکنن، نیاز به احترام، توجه و محبته. این به این معنا نیستش که اگر شما برای یک زن هدایای گران بخرید باعث خوشحالیش نمیشه. نه، طبیعتاً میشه. اما بیشتر از این که نیاز مالی داشته باشه، نیاز به احترام داره، نیاز به توجه داره، نیاز به شنیده شدن داره، نیاز داره که بهش محبت بکنید. میگن زنها از راه گوش عاشق میشن و مردها از راه چشم. خب طبیعتاً وقتی که شما با محبت برخورد بکنید، از کلمات بسیار محبت آمیز استفاده بکنید، خطابهای قشنگی نسبت به زنتون داشته باشید، شاید کار یک هدیه بسیار گران رو بکنه. این احترام گذاشتن، این توجه کردن، این که شما قدردان زحمتی که همسرتون داره در خونه یا در محیط کار میکشه برای اینکه در کنار شما بتونه یک زندگی رو بسازه، وقتی ببینه شما قدردانید، اون احساس بسیار رضایتمندی بیشتری میکنه. شاید گرانترین جواهرات هم اندازه اون توجه
و قدردان بودن شما برای اون زن جذابیت نداشته باشه. خب وقتی راجع به احترام صحبت میکنیم، آدما فکر میکنن که اگر بعد از مدتی که از رابطهشون میگذره با هم صمیمیتر باشن یا با القاب ناشایست همدیگر رو صدا بکنن، میزان عشق و علاقه بیشتری رو دارن نسبت به همدیگه نشون میدن، در صورتی که این کاملا اشتباهه. در فرهنگ ما یک چیزی غلط جا افتاده، ولی این غلط رو دوست داریم که ادامه بدیم. اگر شما همیشه با احترام نسبت به همسرتون، نسبت به پارتنرتون صحبت بکنید، رفتار بکنید، طبیعتاً اون هم متقابلاً به شما احترام بیشتری میذاره. اگر شنونده خوبی در رابطه باشید، چون زنها دوست دارن ریزترین جزئیات رو هم برای شما تعریف بکنن، اگر شما با بی‌حوصلگی به اونها گوش بدید یا توجه نکنین که چه صحبتی رو داره میکنه، کم کم این فشارها و عقده‌ها در درون اون زن به شدت زیاد میشه و دنبال گوش دیگه‌ای میگرده. یعنی همیشه در حد کفایت و یا در حد حوصله‌ای که دارید حتما توجه بکنید، وقت بذارید تا همسرتون، پارتنرتون، دوست دخترتون صحبتش رو انجام بده. سعی کنید شنونده باشید. وقتی که شما خوب گوش بدید، میتونید در لابلای صحبتاش اون رو تایید بکنید. میتونید توصیه هایی بکنید که داری کار درستی رو انجام میدی یا کار غلطی رو داری انجام میدی. در حقیقت ادوایز داشته باشید براش، توصیه داشته باشید و این باعث میشه که اون زن هم صحبتش رو بکنه، هم از بار فشار روزانش تخلیه بشه و هم ببینه که همسرش، دوست پسرش و یا پارتنرش داره به صحبتاش توجه میکنه و نسبت به اونها ریاکشن و عکس العمل داره. اما اگر با بی‌حوصلگی شما شروع به گوش دادن بکنید یا بعد از چند لحظه اون خانم جمله رو برای شما تکرار بکنه و ببینید اصلا شما نشنیدید یا حواستون نبوده، خب طبیعتاً این نیاز شنیدن رو با کس دیگه‌ای برطرف میکنه. نیاز دارن که از کلمات محبت آمیز استفاده کنید و اونها بشنون. دوست دارن که اونها رو سورپرایز بکنید با هدایایی که هر چقدر کوچیک باشه ولی مناسبت ها رو رعایت بکنید. برای اون زن خیلی مهمه. اگر شما در طول کل سال دائما هدایای ارزشمندی تهیه بکنید، گل تهیه بکنید، اون دختر رو سورپرایز بکنید، اما باز هم یک سری روزها هستش که از نظر ما آقایون خیلی روزهای بی‌معنی هستن، ولی برای یک دختر، برای یک زن از اهمیت زیادی برخورداره. پس یادتون باشه که ریزترین مسائل ممکنه شکاف‌های عمیقی رو به وجود بیاره. پس توجه کنین که چه خواسته‌ای داره، چه چیزی رو نیاز داره و سعی کنیم که اونها رو براشون برآورده کنیم. حتما قرار نیستش که کار عجیبی انجام بدید، شعبده‌ای بکنید و یا معجزه‌ای. زنها با چیزهای خیلی کوچکی هم راضی میشن. مهم نفس عمله، مهم نفس فکریه که در پس کار شما قرار داره و این باعث میشه که اونها احساس خوشبختی بکنن و در کنار شما وفادارانه قدم بردارن. با توجه به همه این شرایط، پس هر دو نفر به اندازه سهم خودشون در این که زندگیشون رو حفظ بکنن سهیم و دخیلن و اگر کار به خیانت بکشه هر دو طرف موضوع مقصره. عرض کردم ما راجع به آدم‌های نرمال صحبت می‌کنیم، نه آدم‌هایی که از نظر ذهنی و یا جسمی و یا جنسی دچار بیماری هستند که بعضی از این آدم‌ها واقعا دست خودشون هم نیست، یعنی مشکلاتی دارن که کاملا پزشکی و علمیه و نیاز به درمان دارن. اما یک سری آدم‌ها هستن که هوسبازن. ما راجع به این آدم‌ها در اپیزودهای بعدی مفصل‌تر صحبت خواهیم کرد. اما اشاره من فعلا راجع به آدم‌های نرماله. آدم‌هایی که دارن یک زندگی رو شروع میکنن، سعی میکنن که حفظش بکنن، بسازنش و یک راه خوب رو برای آینده خودشون و خانوادهشون و شاید فرزندانشون به دست بیارن. در اینجا تشکر میکنم از همه عزیزانی که با لایک و کامنت و سابسکرایب از این پیج حمایت کردید و امیدوار هستم که همراهی شما رو همچنان داشته باشم. خوشحال میشم که پاسخگوی سوالاتتون باشم. براتون بهترین ها رو آرزومندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.